سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو با نخ ناکو آنگورا لوکس قرار کار کنیم. کد رنگ ها رو بهتون در ادامه میگم که هر کدوم از این رنگ ها چه کد رنگی دارن که به راحتی بتونید تهیه کنین. توی کانالم یه سری شال دیگه ای هم دارم که میتونید از پلیلیست شال و کلاه زمستونی ببینین و استفاده کنین. این مدل هم یک مدل خیلی ساده است که بچه‌های مبتدی هم به راحتی از پسش برمیان. فقط حین باف یه سری قلق و نکته گفتم که حتی اگه بچه‌های حرفه‌ای هم ببینن ممکنه که به کارشون بیاد. توی تمیزی کارشون، توی حرفه‌ای بودن کارشون خیلی میتونه نقش پررنگی داشته باشه. همینطور که میبینین از 3 تا کلاف رنگ متفاوت دارم استفاده میکنم و هر کلاف رنگ یک دونه کافیه و این شال یک شال ظریف و خیلی سبکی بهمون میده. بر همین یک کلاف 550 متری کافیه برای این شال گردن. خب ببینین من کد رنگ هایی که استفاده کردم برای رنگ روشن، ببینین کد رنگش این کده. برای رنگ تیره این کد رنگ و برای این رنگ هم از این کد رنگ استفاده کردم. امیدوارم که توی تصویر واضح مشخص باشه. و قلابی هم که استفاده کردم قلاب شماره 3. ببینیم بافت ما طرحش مضرب 8 هست، یعنی هر 8 تا یک واحد طرح بهمون میده به علاوه 2. این تعدادی که گفتم تعداد مربع هاست، یعنی تعداد اون مربع هایی که میسازیم به این مضربی که گفتم باید باشه. مضرب 8 2 تا اضافه تر، 2 تا واحد مربع اضافه تر. حالا با هم دیگه میبافیم و میبینیم که باید به چه شکلی پیاده سازی کنیم. خوب دقت کنین چون چیدن و اضافه کردن نخها و تعویض رنگ ها رو به شکلی که نخ اضافه نداشته باشین، کارتون حرفه‌ای باشه، من در ادامه براتون کامل توضیح میدم. خوب به ویدیو با دقت نگاه کنین. برای شروع کار ما به یک نوار زنجیره احتیاج داریم. اما پیشنهاد میکنم برای شروع شما یه مقدار نخ بیشتر از حد معمول خودتون نگه دارین، بعد شروع کنیم به زنجیره زدن. اولین زنجیره رو که زدیم جزو شمارش به حساب نمی کنیم. از این به بعد من میام هر 16 تا زنجیره رو میشمارم. خب هر 16 تا زنجیره میزنم. الان اینو چون دارم نمونه میبافم تعدادش حالا نمیشمارم. هر 16 تا به همون مربع ها رو میده. 8 تا واحد مربع رو میده. 2 تا واحد آخری رو که قرار بود اضافه کنیم برای اون باید 4 تا زنجیره بزنیم. خب تعداد زنجیرها بر اساس اون اندازه‌ای که در نهایت میخواین داشته باشین باید تخمین بزنین که چند تا زنجیره نیازه. فقط اینو یادتون باشه هر مربع قرار کامل بشه، هر طرحمون که قرار کامل بشه 8 تا واحد 16 تا زنجیره، 8 تا واحد مربع و 16 تا زنجیره. این از این. و اینکه حالا این تعداد زدیم، احساس کردیم چند تا دونه زنجیره کم و زیاده. خب اگه زیاده که هیچی نمی بافیم، اگه کم اومد کافیه که ببینین سر قلابو میذارین قسمت شروع و از این نخی که داریم از این شروع میکنیم به زنجیره گرفتن به همین سادگی. خب الان اینجا من زنجیره رو اضافه کردم، این نخو بکشم دوباره قفل میشه. تعداد کمبودی که داشتم و با این نخی که این قسمت اضافه است جبران میکنم. این از این که سر نوار زنجیره بافتن هم دیگه استرسی نداشته باشیم. خب بعد از اینکه نوار زنجیره رو کامل بافتیم چیکار میکنیم؟ دونه آخر رو در نظر میگیرم
براش 3 تا واحد زنجیره میزنم. خب یه واحد دیگه هم زنجیره میگیرم برای فضا، یه حلقه روی قلاب میندازم. خب میشمارم 1 2 3 4 با اون دونه‌ای که خودش روش بود 5، دونه کناری 6، روی هفتمین زنجیره من پایه میگیرم، پایه بلند میگیرم. خب یک زنجیره از پایین رها، زنجیره بعدی پایه بلند. خب یه زنجیره رها، یک زنجیره میبافم، یه زنجیره رها از پایین و پایه بلند به این شکل. خب یک دونه زنجیره، یک دونه رها از پایین، یک دونه پایه بلند. خب اینو میبافم تا به انتهای این نوار برسم. ببینید من از این رنگ 2 رج میبافم. پس من رج بعد رو هم با همین رنگ بهتون نشون میدم و برای چیدن نخم بهتون میگم باید چی کار کنیم. خب تا انتهای رج بافتم و الان باید کار رو برگردونم. کار رو به این شکل برمیگردونم و قلاب رو به این سمت میچرخونم. ببین حلقه رو کشیدم، برگردوندم. از این نخی که روی نخ بعدی اومده، از اینجا ببینید یه دونه نخ گرفتم، یکی دیگه 2 تا رد کردم. شبیه پایه بلند میشه. البته که شما میتونید با 3 تا زنجیره زدن این پایه رو هم بسازید. بعد میام یه زنجیره میگیرم. پس با 3 تا زنجیره همین کار رو میشه کرد. یک زنجیره برای فضای این بینی که داریم. خب بعد میام پایه روی پایه قبل میبافم. پایه بلند روی پایه بلند قبلی به این شکل. دیدین؟ پایه بلند روی پایه بلند قبلی. دوباره یه زنجیره، پایه بلند روی پایه بلند قبلی. یک زنجیره، پایه بلند روی پایه بلند قبلی. خب اینو میام تا انتهای این رج میبافم. پنهون کردن نخ و شروع کردن نخ بعدی رو بهتون یاد میدم. خب ببینین آخرین پایه رو که بافتین یه دونه تک زنجیره میزنیم که قفل بشه. خب الان باید نخ رو بچینم. این نخ چیده میشه و حالا باید لابلای کار پنهون بشه. خب ببینیم برای پنهون کردن این نخ، چون نخ موهره، وقتی که لابلای بافت بره به این شکل، این پرزایی که داره کار رو قشنگ فیکس میکنه و قفل میشه. برای همین اینجا دیگه ما مسئله گره زدن و این داستانا رو نداریم. میبینین؟ به همین شکل فقط لابلای بافت، ببینین لابلای بافت و پایه ها اینو مخفی میکنیم و هر بار که این نخ یه مقدار رفت جلوتر، تا جایی که میتونین سعی کنین هی ما بین نخهای دیگه پنهون بشه. همون اول کار این کارتون رو تمیز میکنه. بعد که مرحله دوم رو اجرا میکنیم دیگه این نخها کامل قفل میشه توی بافت. خب میبینین؟ به همیشه هر بارم که این کار میکنین یواش یه ذره بکشین این کار رو. خب بکشین که این نخ قشنگ جایی که باید باشه قرار بگیره و شالتون حالت کشیدگی به خودش نگیره. این از این. خب این اضافه‌ش هم میچینم. نخ بعدی رو حالا میخوام شروع کنم. نخ بعدی رو شما میتونید از هر قسمت شروع کنید، چه از این ردیف چه از این سم، فرقی نداره. چون انقدر این شالو هی رفت و برگشتی تغییر میدیم که زیاد تفاوت خاصی توی ردیف رو و پشت باف ایجاد نمیشه. خب
الان نخ جدید رو میخوام شروع کنم. خوب به دستام نگاه کنین. ببینین از قسمت بالای کار سر قلاب رو میذارم توی بافت. خب این نخ جدید رو به این شکل میکشم از کار بیرون. دیدین؟ بعد از این قسمت زیرش زنجیره رو میگیرم یک بار از روش میگیرم، یک بار از زیرش، یک بار از روش. یعنی من این نخی که کوچولو کنارش داشتم و به این شکل تا اینجا لابلای این زنجیره ها پنهون کردم. شد 4 تا زنجیره. خب حالا چی کار میکنم؟ میام این نخ پایینه، میارمش به سمت بالا. این نخ اضافه میارم بالا. یه دونه پشت قلاب میگیرم، یه دونه حلقه روی قلاب میندازم روی پایه رج قبلی. میخوام پایه ببافم. خب مرحله اولو که بافتم این نخ اضافه رو میارم پایین. خب ببین ما بینش الان. حالا دوباره یه دونه دوتایی رد میکنم. بعد این نخ میاد بالا، از زیرش یه دونه زنجیره میگم، دوباره این میاد پایین به این شکل. این نخ الان لابلای باف همراه بافت من نخ شروع پنهون میشه. دیگه من مشکل پنهون کردن این نخ شروع هم ندارم. به همین سادگی. خب بعد یکم جلوتر که رفت یواش بافت و کمی میکشم که این نخ دقیقاً توی بافت باشه. میبینین؟ هم پنهون شد هم بافتم و پیش بردم. خب الان باید این باف رو هی ادامه بدم. تا کجا؟ یعنی نمونه بود. خب اینو بچینم. بافت اصلی رو میخوام بهتون نشون بدم. ببینین چیزی که باید در نهایت ببافین یه همچین چیزیه. خب این 35 سانت پهنای کاره و 2 متر قد کاره. خب 2 رج این رنگ، 1 رج کرم، 4 رج قرمز، دوباره 1 رج کرم، 2 رج، 1 رج، 4 رج، 1 2 1 4. خب همینو انقدر میبافین که به اندازه‌ای که میخواین برسین. حالا من این پهنای کار رو 35 در نظر گرفتم. شما میتونید 40 45 هم کارتون رو ببافین و پهنای کارتون رو بیشتر کنین. اگه تعداد کلاف نختون بیشتره میتونید خیلی پهن‌تر هم ببافین کار رو. مشکلی پیش نمیاد. حالا برای این که من کار رو بخوام ادامه بدم، مرحله بعدی مرحله بافت زنجیره است. من برای زنجیره ترجیح میدم که نخ رو دولا کنم، دولای نخ ببافم و اینم مرحله سلیقه‌ایه. میتونین با همون تک لایه ببافین، تست بگیرین ببینین که توی باف چجوری خودشو نشون میده. هر دو مدلش رو، هر دو حالتش رو الان بهتون نشون میدم. نوارای زنجیره رو با نیم شماره بزرگتر دارم میبافم، با شماره 3.5 و الان میخوام براتون تست بگیرم. یه 2 تا نوار با نخ 2 لایه و 2 تا نوارم با نخ تک لایه بافتم که با هم تست کنیم ببینیم که ضخامت کدوم کار قشنگتری بهمون میده. ببینین. خب بچه دقت کنین. الان من نخ 2 لایه رو دارم کار میکنم و ببینیم ضخامت کار به چه شکله. حتما ویدیو قبلی رو دیدین. اگر هم ندیدین دوباره براتون توضیح میدم. هر یک خط در میون
من این نخ رو دارم رد میکنم. دیدین؟ به این شکل. یکی از رو، یکی از زیر. به این شکل رد میشه و این نخ در نتیجه به اندازه قد کار باید اندازه گرفته بشه. خب این از این. برای نخ بعدی، نخ دومش، دوباره نخ دوم سر میندازم. اندازه این نخ، اندازه قد نخ با اندازه قد شالتون باشه و بافتش هم میتونه به شکلی باشه که شما این قسمت هنوز به نخ وصل باشه، همچنان در حال بافت باشین، ولی دنبالش رو هی بیاین به شال وصل کنین تا به اون اندازه که میخوایم برسه. اینکه هی قد این نوار رو بخوایم متر بزنین کمی سخته. خب این از این. نخ دومو باید برعکس این نخ اندازه. ببینید ما توی این شال این قسمت اضافه کار رو خب زیاد فاصله نمیدیم، فضا نمیدیم. سعی میکنیم اندازه لبه یک شال باشه، چون میخوایم یه حاشیه ببافیم براش. خب این قسمت لبه کار باشه و تا اندازه‌ای که میشه این شال رو میکشیم. برای قدم بعدی باید چیکار کنیم؟ معکوس این حرکت. اولی اگه از رو رفت، دومی از زیر. دقیقاً برعکس نوار کناریش این نوار رد میشه. خب این از این. خب این از این. ببینیم دو لایه، یعنی با دو لایه نخ اجرا شد و حالا میخوایم ببینیم این نوارای تک لایه چجوری وای میستن. خب این تست نخمونه و این برای تک لایه است، این برای دو لایه. کار دو لایه یه کار خیلی ضخیم‌تری بهت میده. خب ضخامت کار خیلی بیشتر میشه، اما کار تک لایه خیلی لطیفتر و خیلی یک دست‌تره. خب میبینین؟ الان میخوام ببینم درزی که به این کار میدم درز خاصی نیست. من چون میخوام خیلی هم حالا گرماش برام مهم نیست، البته که شال گرمیه موهره، ولی ترجیح میدم که با نخ تک لایه ببافم، چون احساس میکنم خیلی یه دست‌تر و خیلی همچین صافتر میشه. این یه ذره حالت پفالوتره، این ذره نازک‌تره. خب این از این. من الان قراره پس این کار رو با یک لایه ببافم، با یک لایه نخ. من دیگه نخ دومو نمی بافم، با یک لایه نخ شروع میکنم به بافتن. ببینین وقتی که می بافین، بافت زنجیره ها رو که شروع کردین، همونو میتونین شروع کنین به وصل کردن. حالا من با همون نخ با قلاب شماره 3.5 می بافم زنجیره رو و همینو به یه اندازه که رسوندم شروع میکنم به وصل کردن. خب این نوارا رو در بیارم. اینا تست بودن، تست کار بودن. اینا در میاد و شروع میکنیم به بافت نوار اصلی که چیدمانش هم بهتون بگم به چه شکل باید باشه. فقط دقت میکنیم که این نوارها خوب توی کار قرار بگیره، شل و سفت نباشه، یک دست باشه تا کارمون خیلی دقیق تر و زیباتر باشه. ببینین همینطور که دارین میبافین دستتون رو صفر نگیرین. اگه مثل من میخواین تک لایه ببافین، سعی کنین زنجیره هاتون یه ذره آزاد و شل باشه. خب این از این. میخوام زودتر برسونم به یه جایی که بشه تو کار هم برد که ببینید. من اصلا قرار نیست یه عالم نوار ببافم بعد بخوام دونه دونه انتهای کار به شال وصل کنم، حالا کوتاه بلند بشه، اندازه‌شون دقیق نباشه، مشکل داشته باشه.
میخوام در حین بافت، در این حال که دارم میبافم، نوارا رو هم وصل کنم. ببینید این قسمت که داره بافته میشه، این سر نوار، این سر نوار رو حالا هر رنگی که دارم میبافم، این سر نوار رو وصل میکنم به سنجاق. خب و شروع میکنم به بردن توی کار. همینطور که این سمت رو میبافم، این سمت رو هم رد میکنم. خب میبینین؟ اینجوری دستم میاد تا کجا باید ببافم. خب دو سمت کارم قرار نیست چیزی اضافه بشه. الان همین سمت من باز دوباره باید نوار ببافم. این قسمت رو دارم، همچنان نوار رو میبافم. هر چقدر که این داره اضافه میشه، از اون سمت میتونم بیشتر رد کنم داخل بافت. خب این از این. الان به اندازه به طرزی که همینجا چیدمان داشتم، 2 تا رنگ خاکی، 1 دونه کرم، 4 تا زرشکی، همینو انجام میدم. یعنی نوارا باید به همین شکل باشه. من نوار تک لایه انتخاب کردم و ترتیبش هم دقیقا مثل ترتیبیه که بافت رو اجرا کردم و قرار بافت من تا لبه کار باشه. این نوارا رو میبافم، به لبه کار میرسم و بعد با هم دیگه لبه کار رو مرتب میکنیم، حاشیه براش میبافیم و دیگه کارمون تموم بشه. بعد از اینکه تمام این نوارها رو توی کار بافتیم، ببینین یه همچین طرحی باید در نهایت داشته باشیم. 2 تا رشته توسی، 1 دونه کرم رنگ و 4 تا قرمز. دوباره 1 کرم و دوباره همین الگو تکرار شد. خب من جور تنظیم کرده بودم که اول و آخر طرح هم شبیه همدیگه در بیاد. برای من 5 تا مربع قرمز شد و اینم از اندازه نهایی کارم. ببینید قسمت پایین کار من قراره با 1 رنگ تک رنگ قسمت آویز ببافم. خب برای این کار اول میام این قسمت رشته نخایی که اضافه تر هست، خب این نخای اضافه رو ذره میچینم، قدشون رو کوتاه میکنم و بعد میام با رنگی که میخوام قسمت ریشه های شال رو ببافم، با همون رنگ میام 1 رج پای کوتاه به قسمت پایین میبافم. پای کوتاه باید به چه شکلی باشه؟ نخ رو میایم، ببینین این قسمت رو بافتم، ببینین نخ رو میایم به این قسمت گره میزنین و این قسمت رو به این شکل که میبینین میبافیم. حالا من براتون توضیح میدم. یه قسمت رو نگه داشتم که با شما ببافم. ببینین این نخ‌ها رو کوتاه کردم و الان راحت تر میتونم ببافم. این نخ باید زیر کار باشه و همین شکل نگه میدارم از زنجیره آخر، از وسط زنجیره. خب از وسط زنجیره قسمت ادامه اون نوار رو میذارم سمت جلو و میبافم. این قسمت خود بافت زمینه کاره. این قسمت هم لبه بالایی قلاب رو رد میکنم به شکلی که این ادامه این زنجیره ها، این ادامه این نوارها نگاه کنین رو کار بخوابه. پای کوتاه رو میبافم. دوباره الان این باید بیاد روی کار، از زنجیره بالا، وسط زنجیره بالا اینو به این سمت نگه میدارم و به مرور این باف رو به این شکل اجرا میکنم. خب الان 1 رج کامل این قسمت نخ‌ها رو پنهون میکنم. هر دفعه پشت کار رو ببینین که نواری رو جا ننداخته باشین. از وسط زنجیره باید بگیرین.
به این شکل. خب از وسط زنجیره باید بگیریم ببافین. پس یک بار روی این نواری که از قبل پایه بافته بودیم، یک بارم این نوار زنجیره باید پای کوتاه گرفته باشه. این کار تا انتها ببافم، قسمت ریشه رو بهتون نشون بدم که باید چی جوری ببافیم. خب بعد از اینکه به قسمت گوشه رسیدیم، میایم این قسمت رو یک نوار زنجیره میبافیم و اندازه قدی که میخوایم ریشه شال باشه به اون اندازه نوار زنجیره رو میبافیم. خب هر اندازه که دلتون میخواد این آویز قدش باشه. بعد این تعداد رو من میشمارم که اندازه زنجیره‌ای که بافتم خاطرم باشه چند تا دونه بود که تمام ریشه های شال رو به همون اندازه بتونم پیاده کنم. خب ببینید بعد از اینکه اینو بافتم 2 تا زنجیره رو در نظر میگیرم. 1 2 یه دونه حلقه روی قلاب، روی سومی پای متوسط میبافم. 1 روی تک تک زنجیره ها از سومی به بعد همه باید پای متوسط بافته بشن به این شکل. این نوار بافته شد، به دونه آخر رسیدم و الان ببینین 1 اولین گندمی که برای خودشه، دومین گندمی نه، روی سومین پایه شلال میزنم. خب حالا دوباره همون شلال میزنم و میام رو پایه بعدی، رو پایه بعدی شلال میگیرم و این نوار رو دوباره میبافم. خب دیدین وصل میشه روی پایه بعدی شلال خورده میشه و همینو باید هی مدام تکرار کنیم به این اندازه که میخوایم. اینم از نتیجه کار. بخار دادم، این قسمت ها رو سوزن زدم، این لبه ها سوزن میخوره، یه فاصله به یه فاصله اینو میکشم، بخار اتو از فاصله 1-2 سانتی بهش بخار میدم. توجه کنید این قسمت کار اصلا نیاز به بخار دادن نداره، فقط این قسمت براش کافیه که فقط یک دست رو صاف بشه. این کار با همون کار پارچه سازی که انجام میدیم، طرحی که بهش میندازیم توی مرحله دوم خودش صاف و یه دست میشه. شما اگه به این قسمت بخار بدین کار تمام درزاش باز میشه و شالتون دیگه اون ظاهر قشنگ و شیک و نخواهد داشت. امیدوارم که از این ویدیو راضی باشید، دوستش داشته باشید. توی کانال ویدیوهای دیگه ای هم دارم، حتما ببینین. مدل‌های متنوعی از شال رو میتونید از پلیلیست شال و کلاه پیدا کنین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار شما.